وقتشه که منتظر یه برگشت انفجاری از بیت کوین باشیم و قراره که یه رشد خیلی عجیب غریب ازش ببینیم یا نه هنوز خیلی براش زوده. من مونا قوامپور هستم. امروز دوم جون 2026 ساعت 6:45 است. بریم با هم تحلیل بازار کریپتو ببینیم که بیت کوین دامیننس ها اتریوم و توتال 3 رو شامل میشه. خب اتفاقی که دیروز افتاد، سناریوی قرمز رنگی که بیشتر بهش اعتماد داشتم رو داشتیم و اتفاق افتاد و نتیجه هم داد و من دیگه این خطایی که از قبل داشتیم رو پاک میکنم. خب چه اتفاقی افتاده؟ ما یه ناحیه حمایتی خیلی خوب داشتیم که زیرش نقدینگی داشت و این نقدینگی ها تا حالا ناحیه تصفیه کمی پایین تر از ناحیه تصفیهش اومده هانت شده و حالا احتمال برگشت به سمت بالا وجود داره. با توجه به اتفاقی که الان داره روی کندل آخر میفته، اگر این کندل همینطوری با شادوی بلند بسته بشه، حجمش هم حجم خوبی باشه، با توجه به وضعیتی که داریم میبینیم، یعنی در RSI هم داریم میبینیم که احتمالاً یه برگشتی رو خواهد داشت، من این انتظار رو دارم که از همینجا شروع کنه به حرکت رو به بالا. یعنی احتمالاً حالا یه دور دیگه یه کوچولو بیاد پایین و بعد به سمت بالا حرکت بکنه. تارگت اولش میتونه 72456 باشه و احتمالا خودش رو برسونه تا 73686. یعنی اتفاقی که من انتظار دارم بیفته این هست که اگر، بازم میگم این شرط اگر برامون خیلی مهمه، کندل فعلی که داریم میبینیم کندل 4 ساعت است، اگر که همینطوری شادوی بلندی ایجاد بکنه در پایین، حالا بادیش هر چقدر کوچیک‌تر باشه، بدنش هر چقدر کوچیک‌تر باشه، حتی اگر سبز بشه که دیگه چه بهتر، یه برگشتی میاد 50% شادو رو پر کنه و بعدم حرکت کنه به سمت بالا. آیا دیگه اون وقت تمومه، دیگه کامل به سمت بالاست؟ نه. سناریوی بعدی ما چیه که احتمالش خیلی کمتره به نظر من؟ سناریوی بعدی اینه که از همین جا یه سره بیاد پایین تا کجا؟ 68574 و بعد از اون خودشو برسونه به $65000 که نقدینگی جامونده داره روی این سطح. به نظر من امروز حداقل یه برگشتی رو تجربه میکنه به سمت بالا. سناریوی آبی رنگ رو هم میذارم که از همینجا دوباره حرکت کنه به سمت پایین. تازه به نظرم از همینجا نخواهد بود، یعنی اگه قرار باشه اتفاقی هم بیفته یه برگشت کوتاهی به سمت بالا میده، بعد به سمت پایین حرکت میکنه. این سناریو به نظر من احتمالش برای امروز خیلی کمه. سناریوی آبی رنگ بیشتر انتظارم این هست که سناریوی قرمز رنگ ما اتفاق بیفته، یعنی یه برگشت کوتاه برای پر کردن 50% شادو و بعد حرکت به سمت بالا. اگر بخواید وارد پوزیشن بشید چی؟ اگر بخواید وارد پوزیشن بشید از دید من باید حتما استاپ لاستون رو بذارید زیر 68869. اگر که همین جاها وارد شدید، تو همین ناحیه هم مناسب وارد شدن هست. استاپ لاس زیر 68869 و تارگت ها هم، تارگت اولش 71619 خواهد بود، تارگت بعدی 72473، بعد از اون 73444 و در نهایت میتونه یه تارگتی روی 74493 داشته باشه. اهرمتون هم خیلی بالا نبرید، بسته به استاپ لاستون و میزانی که حالا میخواید که وارد پوزیشن بکنید. خب بریم سراغ دامیننس بیت کوین، ببینیم دامیننسش چطوریه. دیروز من تحلیلم این بود که دامیننس هم صعودی خواهد شد، اما این اتفاق نیفتاد و دامیننس هم به سمت پایین حرکت کرد. این خودش شاید یک نشونه برگشت بتونه برای ما ایجاد بکنه. حالا ببینیم دامیننس به کجا واکنش نشون داده و داره برمیگرده. خب نزدیک ناحیه حمایتیش هست، ولی خیلی علائمی از برگشت هم برای ما دامیننس ایجاد نکرده. این ناحیه حمایتی اولیه است و احتمال داره حتی تا پایین تر هم حرکت بکنه.
یعنی 58.80. الان که روی 59.07 هست، من انتظار داشتم تا 59.60 بیاد و به سمت بالا برگرده، ولی حالا که این اتفاق نیفتاده، یعنی میتونیم انتظار داشته باشیم که احتمالاً دامیننس حالا یه برگشتی روی همین ناحیه بده، ولی بیشترین چیزی که خیلی واضحه اینه که خیلی سرمایه سمت بیت کوین نرفته. طبیعی هم هست، ما هنوز اون چیزا رو نداریم، هنوز اون آرامش ژئوپلیتیک رو نداریم که بازارهای ریسکی قرار باشه که تحت سود قرار بگیرن. خب دامیننس تتر رو هم ببینیم. خب همونطور که انتظار داشتم، دامیننس تتر به سمت بالا حرکت کرد، از همون جایی که انتظارش میرفت به سمت بالا حرکت کرده و حالا انتظار دارم که کم کم برگشت رو به پایین رو شروع بکنه. این همون اتفاق، یعنی الان مسیرش همون مسیریه که باید باشه، تغییری درش نمیدم. احتمال داره که بیاد تا 7.878 رو ببینه و بعد به سمت پایین حرکت بکنه که همون توجیه رشدی که از بیت کوین، صعودی که از بیت کوین انتظار دارم رو انجام میده برای ما. خب دیروز اتریوم هم یه مقدار به سمت پایین حرکت کرد با توجه به واگرایی که روی چارت ایجاد کرده. واگراییش هم تکمیله. رسما فکر میکنم که ما باید منتظر یه صعود از اتریوم باشیم. با چیزی که من دارم میبینم اینجا یه صعودی هم داشته، باز دوباره اومده یه کندلی رو زده، شادوی بلندی هم ایجاد کرده. به نظرم دوباره ادامه میده مسیرش رو به سمت بالا. 2033 تارگت اولشه، 2059 رو خواهد داشت. اگر موفق بشه 2046 تا 2059 رو رد کنه، به نظر من خودش رو دیگه به 2133 هم خواهد رسوند و صعودش رو ادامه میده. دیروز من فراموش کردم توی تحلیل هفتگی بیت کوین رو هم با هم ببینیم. امروز حتما بعد توتال 3 انجامش میدیم. و توتال 3 همونطور که انتظار داشتیم به سمت پایین اومده. از ناحیه حمایتی اولیه‌ای که گفتیم یه حرکت رو به بالایی رو شروع کرده. آیا این حرکتش ادامه داره؟ به نظرم آره. یعنی اگر من بخوام منصفانه بهش نگاه بکنم، به نظر میاد که ما برای توتال 3 میتونیم که یه همچین شرایطی رو در نظر بگیریم. یه مقدار دیگه، حالا شاید حتی تا حوالی 733 بیاد پایین، بعد به سمت بالا حرکت بکنه. حتی ممکنه که بیاد و شادوهای بالا یا نقدینگی‌های بالای ناحیه رو هم، بالای ناحیه 755.76 رو هم هانت بکنه و بعد دوباره به سمت پایین حرکت بکنه. اما بیت کوین رو در بازه هفتگی هم ببینیم. خب در بازه هفتگی چی داریم؟ یه خط روندی رو داشتیم که شکسته شده و پولبکش هم اتفاق افتاده. حالا ماجرا اینجاست که آیا این خط روند در RSI رو هم داشتیم که حالا اتفاقی که میبینید روی چارت هم افتاده. در تایم فریم هفتگی آیا این خط روند برامون اهمیت داشته و تمام کننده بوده؟ نه. یه سوینگ پوینتی رو هم به سمت بالا با بادی کندل شکسته. این ناحیه‌ای که حالا بهتر عددش رو اگر بهتون بگم، $79,000 رو با بدنه کندل به سمت بالا شکسته. تنها چیزی که باعث میشه که من همچنان منتظر پایین تر اومدنش باشم این هست که ما یه سری نقدینگی در پایین داریم و هنوز هم RSI واگرایی تکمیل شده‌ای رو تحویل من نداده. بنابراین انتظار دارم در تایم فریم هفتگی یه دور دیگه بیاد پایین و این واگرایی رو برای من تکمیل بکنه. کجا انتظارم هست؟ این ناحیه‌ای که این زیر سطح سبز رنگمه. سطح ما تا 49,704، ولی اینجا $48,000
به نظر من یکی از مهمترین نواحیه که بیت کوین باید حفظ بکنه و احتمالاً تا $48,000 یه شادوی رو خواهد داشت در تایم فریم هفتگی. اما احتمال اینکه این هفته رو سبز ببنده، یه مقدار به سمت بالا حرکت بکنه، برای ما وجود داره. هفته تازه شروع شده و در نهایت من فکر می‌کنم که ما این سیستم رو داریم که یه حرکت رو به بالایی رو ببینیم و یه سره به سمت پایین احتمالاً حرکت نخواهد کرد. امروز رو جمع‌بندی می‌کنم. امروز از دید من بیشتر حرکت به سمت بالاست. احتمال سناریوی صعودی بیشتر از هر چیز دیگری هست. ورودی و در واقع استاپ لاس و تارگت ها رو هم بهتون گفتم. شما به من بگید که آیا دیروز موفق شدید که از بازار سود بگیرید یا خیر؟ آیا امروز در جهت بازار دارید حرکت میکنید یا خلاف جهت بازار؟ حتما برام کامنت بذارید، لایک فراموشتون نشه. اگر که اولین بار هست که دارید تحلیل ها رو میبینید، هر روز ما اینجا آپدیت تحلیل رو داریم، پس سابسکرایب فراموش نکنید که فردا هم همراه ما باشید با آپدیت تحلیل ها. امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.